نام پدر، پسر و روح القدس خدای واحد. درود خداوند بر همگی شما هموطنان عزیز در هر جای این دنیا هستید. اینجا کلیسای مریم مقدس و مینای مقدس هستش که متعلق به خداوند ما عیسی مسیح و این کلیسا رو عزیزان حبشی و عزیزان قبطی اداره میکنن و به ما این امکان رو دادن که قسمتی از این کلیسا برای فارسی زبانان هم باشه. عزیزانی که در تورنتو هستن و حوالی تورنتو یا توی شهر نیو مارکت، اورورا، ریچموند هیل و برادفورد و همینجور انیسفیل و نزدیکای بری هستن میتونن هر روزهای یک شنبه ساعت 9 صبح مناجات الهی خواهند داشت و روزهای چهارشنبه هم مطالعه کلام خدا توسط پدرمون تادروس هست و عزیزانی دیگه که به زبان انگلیسی و قبطی و عربی هستش. اما در روزهای یک شنبه مناجات ها به 3 زبان گفته خواهد شد، به زبان انگلیسی و عربی و همینجور فارسی در پاورپوینت پخش میشه و بعضی موقع هم به زبان قبطی و حبشی هم گفته خواهد شد. اینه که از شما دعوت میکنم حتما تشریف بیارید. آدرس کلیسا روی سایت ما هستش و آدرس سایت ما هم www.pocf.ca که اونجا میتونید هم نقشه کلیسا رو کلا چگونه بتونید بیایید با ماشین یا با اتوبوس و ساعتی که معین شده ساعت 9 صبح هر یک شنبه در این کلیسا مراسم مناجات الهی خواهد بود. خواهشاً اگر که تمایل به این مسئله داشتید و دوست داشتید که کلیسای ارتدوکس رو بهتر بشناسید و مناجات کلیسای ارتدوکس رو داشته باشید، تشریف بیارید با عزیزان دیگه، با برادر و خواهرای دیگه که در این کلیسا هستن و این کلیسا خوبیش به اینه که از ملیت‌های مختلف در این کلیسا هست، از عزیزان آشوری، از عزیزان ارامنه، از عزیزان کلدانی، از عزیزان حبشی و عزیزان مصر، قبطی و همینجور عزیزان فارسی زبان. اینه که حتما تشریف بیارید و پدران با آغوش باز از شما پذیرایی خواهند کرد و همیشه آغوششون باز هست برای تمام عزیزان که مایل هستن در جستجوی حقیقت و در این مسیر میخواهم بهتر کلیسای خداوند رو بشناسن. و از همه مهمتر اینه که اتوبوسی هم هستش. اگر عزیزان نمیتونن، به هر حال مشکل وسیله ندارن، میتونن با کلیسا تماس بگیرن و به شما راهنمایی خواهند کرد. خدا رو شکر برای وجودتون. برای ماها در دعا باشید. این کلیسا کلیسای خداوند متعلق به خداوند ما هستش، اما این امکان فراهم شد که این عزیزان برای عزیزان فارسی زبان، برای کلیسای ارتدوکس مریم مقدس که شعبه اصلیش اینجا هستش و شعبه دوم در ترکیه ازمیر هست، حتما با ما در تماس باشید. بیشتر از این به شما اطلاعات خواهیم داد که بتونید با این کلیسای حقیقی آشنا بشید. ما رو در دعاهای خودتون همیشه به یاد داشته باشید. ما نیازمند دعاهاتون هستیم، نیاز تشویقتون هستیم و حتی نیاز به انتقادتون هم هستیم، چرا با انتقاد ما بنا میشیم و با دعاتون قوت میگیریم و ایمان داریم که روح القدس در ما کار خواهد کرد و بهتر بتونیم خادمین واقعی او باشیم تا اینکه چیزی دیگه و مشغولیت دنیوی دیگه. آمین. به نام پدر، پسر و روح القدس خدای واحد. آمین.